سلام به شما دوستان عزیز و همراهان همیشگی کانال محمود بیز در یوتیوب. امروز میخوام درباره یه خداحافظی بزرگ توی دنیای مارکتینگ باهاتون حرف بزنم. خداحافظی با چیزی که شاید کل زیربنای کار شما رو تشکیل داده. مطمئنا همتون اسمش رو شنیدید یا باهاش کار کردید. بهش میگن قیف بازاریابی یا مارکتینگ فانل. راستش رو بخواد من دیگه نمیتونم وانمود بکنم که قیف بازاریابی تو عصر ما جواب میده. اگه شما هم حس میکنید که کلی انرژی و پول صرف میکنید، کلی سر نخ یا همون لید دارید میگیرید، ولی فروشتون یه جای کارش میلنگه یا مشتریاتون بعد هر خرید دیگه واقعا سراغتون رو نمیگیرن، به احتمال خیلی زیاد شما هنوز دارید با ابزاری کار میکنید که عمرش واقعا تموم شده. قیف بازاریابی خودش یه مدل کلاسیک و با ارزشه، اما مال زمانی بود که مثلا فروش یک رویداد یه باره بود. یعنی شما مشتری رو می آوردی، بهش میفروختی و کار تموم میشد. مشتری از سر قیف می اومد، از اون تهش هم به عنوان فروش موفق چی میشد؟ میرفت توی زندگیش خارج میشد. دیگه خبری از اون آدم نمیشد. اما امروز ما توی دنیای شبکه‌های اجتماعی، بازاریابی دهان به دهان و تجربه مشتری داریم زندگی میکنیم. امروز پایان یه دونه تراکنش پایان کار نیست، در واقع شروع اون کار اصلی است. اینجا قراره به جای تئوری‌های تکراری یه دیدگاه جدید بهتون بدم، قدرت مدل فلایویل یا همون چرخ لنگر، که اگه میخواید بدونید چطور مشتری رو ما تبدیل میکنیم به نیروی محرکه رشدمون، تا آخر این ویدیو که به صورت کاملا تحلیلی هم براتون آماده کردم همراه من باشید. بذارید دقیق‌تر بررسی بکنیم که قیف بازاریابی چرا دیگه نمیتونه نیازهای ما رو برطرف کنه. و اگه بخوام بهتون توضیح بدم میتونم بگم که مشکل قیف توی سه تا چیز به صورت کلی خلاصه میشه. یکی نادیده گرفتن مشتری بعد خریده که این بزرگترین ایراد قیفه، که ما مشتری رو به عنوان یه خروجی در نظر میگیریم. وقتی فروش انجام میشه قیف دقیقاً کارش تمومه. یعنی تمام اون انرژی که صرف کردید تا مشتری رو جذبش بکنید و اونو متقاعد بکنید که پرداخت رو انجام بده، اونجا دیگه تموم میشه. در صورتی که توی عصر ما همین مشتری که راضی باشه از محصول شما داره استفاده میکنه، میتونه بهترین سفیر باشه، بهترین کسی باشه که مبلغ برند شما میشه و میتونه برند شما رو پروموتش بکنه. قیف این قابلیت رو دقیقاً نمیبینه و انرژی رو به صورت کامل هدر میده. اما دومین مسئله بحث دیدگاه‌های خطی و یه طرف است. ببینید قیف بازاریابی یه فرایند خطیه. آگاهی، توجه، تصمیم و آخری که خیلی خیلی مهمه عمل. اما فرایند خرید امروز دیگه میشه گفت که خطی نیست اصلا. ممکنه یه نفر اول ببینه که مثلا دوستش از شما خرید کرده یا حتی بازاریابی دهان به دهان اصلا اتفاق افتاده باشه، بعد بیاد محصول رو توی اینستاگرام یا حتی تو سایت شما ببینه و حالا ممکنه مثلا از وسط یا آخر قیف هم بیاد وارد این پروسه بشه. قیف نمیتونه این مسیر پیچیدگی و چند وجهی رو مدیریت بکنه و عملا کار ما رو ساده سازی نمیکنه. و مورد آخرم عدم تناسب با تجربه مشتری یا همون CX. ببینید امروز چیزی که باعث رشد شما میشه تجربه عالی مشتری شماست. یه مشتری اگه از پشتیبانی شما راضی باشه، خودش میره تو شبکه‌های اجتماعی، میره این ور اون ور تبلیغ میکنه، برند شما پروموت میشه. توی قیف بخش خدمات مشتری یا همون سرویس که دیدید خودتون معمولا اون آخره، یعنی انتهای کار قرار میگیره یا اصلا دیده نمیشه. در واقع قیف به بخش حیاتی رضایت مشتری که منبع اصلی رشد شما است اصلا اهمیتی نمیده. به خاطر همین سه تا ایراد اصلی ما باید مدل ذهنیمون رو بیایم عوض بکنیم، بریم سراغ مدلی که انرژی تولید شده توسط مشتری رو حفظ و تقویت میکنه. یعنی همون بحث فلایویل که امروز میخوایم باهاش آشنا بشیم. خب مدل فلایویل چیه و چرا واقعا اینقدر قدرتمنده؟ ببینید فلایویل یا چرخ لنگر در واقع یه چرخ خیلی سنگینیه که برای چرخوندنش اولش باید کلی انرژی مصرف بکنیم.
اما وقتی شروع به چرخیدن میکنه دیگه انرژی زیادی نمیخواد، بلکه با هر بار هل دادن کوچیک که دارید انجام میدید سرعتش بیشتر میشه. در نهایت به جای اینکه انرژی مصرف بکنه، انرژی هم تازه تولید میکنه. تو مدل بازاریابی میشه گفت که فلایویل در واقع انرژی مشتریای راضی شماست. محور اصلی این مدل هم اینه که به جای اینکه هر بار انرژی جدید صرف جذب مشتری جدید بکنیم، انرژی تولید شده ما توسط مشتریای قبلی رو میایم حفظ میکنیم و تقویت میشه. این مدل 3 تا بخش اساسی و پیوسته داره که مدام همدیگه رو اینا چیکار میکنن؟ تقویت میکنن. مثلا اولیش جذب، بعد تعامل، بعد لذت بخش ساختنه. ببینید تو مرحله جذب، توی این مرحله هدفش اینه که مشتری‌ها اون مشتری که درستن رو ما به سمت خودمون بکشیم. حالا این کار میتونه با بازاریابی محتوایی با کیفیت و ارزشمند بیاد انجام بشه. یعنی چیز رو ما بیام تولید بکنیم که مشتری واقعا دنبالشه، نه فقط یه دونه چیزی که ما پروموتش کردیم، تبلیغش کردیم. بحث بعدی بحث تعامله. شما حالا که مشتری رو جذب کردی باید باش تعامل برقرار بکنی، بهش یعنی ارزش اضافه بهش بدی. هدف اینجا اصلا فروش نیست. هدف اینه که بهش کمک بکنیم تا مشکلاتش حل بشه و میشه گفت که فروش نتیجه فرعی همین دقیقاً کمکیه که ما داریم به اون مشتری میکنیم که مشکلش رو حل بکنیم. بحث بعدی بحث لذت بخش ساختنه. ببینید اینجاست که جادوی فلایویل اتفاق میفته. این مرحله میتونم بهتون بگم که فراتر از پشتیبانی خوبه. این یعنی شما باید تجربه خرید، خدمات پس از فروش خیلی تاپ و استفاده از محصول خیلی لذت بخش بکنی. این مشتری راضی خودشون دقیقاً تبدیل به نیروی محرکه چرخ شما میشن و تو مرحله جذب این مسئله اتفاق میفته، برای شما تقویت میشه. این 3 تا بخش مهمی که بهتون گفتم مدام همدیگه رو تقویت میکنن و توی مرکز این چرخش دقیقاً مشتری شما قرار داده. الان سوال اصلی اینه چطور میتونیم از این تئوری خارج بشیم و فلایویل رو بیایم راه بندازیم. 2 تا گام اصلی رو باید همین امروز تو تیم هاتون برید تغییر بدید. اولین گامتون اینه که حذف استکاک‌ها رو باید انجام بدید، هر استکاکی که وجود داره توی فرآیندها. و بحث دوم یا گام دومتون سرمایه‌گذاری سنگین روی فاز لذت بخش ساختنه. حالا من بذارید اول گام اول که حذف استکاک هست رو بهتون بگم توی فرآیند. ببینید شما باید ببینید چرخاتون کجا گیر میکنه که مشتریتون رو اذیت میکنه. طولانی بودن فرآیند خریده، سایتتون خیلی پیچیدگی داره، پشتیبانیتون خیلی ضعیفه. اینا مثل استکاکن که سرعت چرخش رو کم میکنن. هر چی استکاک کمتر باشه چرخ با نیروی کمتری میچرخه. یه مثال براتون بزنم راجع به همین پشتیبانی ضعیف. مثلا شما تماس میگیری بانک ملی، پشتیبانی آنلاینش دقیقاً 40 دقیقه پشت خط باید وایسی. این دقیقاً همون استکاکی که شما باید این استکاک کم کنی، چون چرخت داره با نیروی خیلی کمی میچرخه. متوجه شدید؟ این یه مثال خیلی واضح بود. گام دوم چی بود؟ سرمایه‌گذاری سنگین روی فاز لذت بخش ساختنه. ببینید باید بودجه و انرژی رو از فاز جذب که همون تبلیغات پرهزینه است بیاد کم بکنید، ببرید روی فاز لذت بخش ساختن یا همون خدمات مشتری. تیم پشتیبانی شما دیگه یه مرکز هزینه نیست که فکر کنی خیلی داری بابتش هزینه پرداخت می‌کنی، بلکه یه مرکزیه که به عنوان یه مرکز رشد عمل میکنه. کاری بکنید که مشتری از هر تعاملی با شما واقعا لذت ببره و این لذت هم بیاد با بقیه به اشتراک بذاره. وقتی این اتفاق بیفته شما اینجاست که بازاریابی دهان به دهانتون شروع میشه و فلایویل دقیقاً به شما همین قدرت رو داره میده. یادتون باشه فلایویل جایگزین قیف اصلا نیست، یعنی در واقع قیف یا همون قیف فروش رو تو خودش حل میکنه و اون رو به عنوان یه چرخه تکرار شونده تبدیل میکنه که انرژی داره تولید میکنه. پس این رو حتما یادتون باشه و به هیچ عنوان فکر نکنید که فلایویل جایگزین قیفه.
امروز ما رسما با مدل خطی قیف بازاریابی خداحافظی کردیم و قدرت فلای ویل رو شناختیم. مدلی که موتور رشدش رضایت مشتریه. من خب راجع به این بهتون توضیح دادم. وقتشه که تیم‌های فروش و مارکتینگ رو از هم دیگه اصلا جدا نکنیم و همه با هم روی یه هدف مشترک کار بکنیم. هدف مشترکمون با چی باشه؟ لذت بخش ساختن تجربه مشتری. حالا یه دعوتم بذارید ازتون داشته باشم. ببینید شما الان که این پادکست یا این ویدیو رو گوش کردید توی کانال محمودیست تو یوتیوب، برگردید و فرآیندهای کسب و کار خودتون رو چک بکنید. ببینید چرخ شما کجاهاش کند داره کار میکنه، یعنی کجاهاش استکاک داره، کجاها نیاز به روغن کاری داره. اینو رو بشینید حل بکنید.